سلام دوستان، با آموزش برنامه کویک بوکس خوش آمدین. در این برنامه یاد میگیریم چطور کویک بوکس را نصب کنیم و روی اجرا کنیم و بر علاوه از اون با مفهوم کویک بوکس هم آشنا شویم. این کویک بوکس کوتاه معرفی میکنیم و بعدا میریم طرف نصب کردنش. کویک بوکس چی هست؟ کویک بوکس به این معنا شما ببینید در این قسمت دکان ها و دیگه گپا هست. یک دکان خالی دارین در این قسمت. حالا میتونین که ایره صرافی بسازین، ایره میتونین دکان خوراک و فروشی بسازین، ایره میتونین دواخانه بسازین. خلاصه هر آن کار و کسب و کاری که شما داشتین میتونین در این قسمت رو چیکار کنین؟ ایجاد کنین. پس اینمی هست کویک بوکس. در بخش کسب و کارها کویک بوکس به شما اینمی قسم یک مکان خالی میده. شما میتونین در این دکانتون، حسابات دکانتون، حساب صرافیتون، یعنی هر قسم چیزی که خواسته باشین در اون میتونین که ایجاد کنین. و این مانا یک فضا هست، اما ساختار و کتاب و حساب کتاب تانه شما در این قسمت میسازید. خب حالا کمپانی سازنده کویک بوکس کدام است؟ کمپانی سازندهش به نام انتویت یاد میشه. انتویت که هست یک کمپانی چی هست؟ امریکایی هست و این برنامه در بخش مالی کاربردی خیلی یاد داره. ما دو قسم کویک بوکس داریم، یکی هست کویک بوکس آنلاین و یکی هست کویک بوکس دسکتاپ. عموما در افغانستان که هستن کویک بوک دسکتاپ استفاده میکنن، به خاطرش که آفلاین کار میده و اگر گاهی اوقات به اینترنت دسترسی نداشتن یا مشکلات خرید داشتن میتونن که اینترنت روی زو هم قطع کنن که آموزش من میمانم ان شاء الله براتون. و همچنان نسخه های دیگه ای داریم که کدام نسخه بر شما مناسب است. یک کویک بوکس پرو داریم برای کسب و کارهای کوچک است. کویک بوکس پریمیر داریم برای کسب و کارهای نسبتا پیشرفته و یکی کویک بوکس انترپرایز داریم برای اینکه کسب و کارهایتان خیلی کلان و بزرگ باشه. و چرا باید ما کویک بوکس استفاده کنیم؟ کویک بوکس نسبتا کاربردی و آسان هست و میتونیم که تمام فروشات داره خیلی یعنی به این معنا نه تنها که موجودی یعنی کدام براتون معلومات خریدی و فروش و حسابای بانکی تونه، حتی میتونین که حساب عمده و پرچون هم خیلی راحت قضیه مدیریت کنین. به این معنا که شما مثلا با کارتن هم فروش دارین، با دانه هم فروش دارین. اینال برای کویک بوکس معرفی میکنین که مثلا 12 دانه جنس ما مثلا میشه به یک کارتن. حالا دیگه برای کویک بوکس فرق نمیکنه، شما 6 دانه فروختین، یک بار دیگه 2 دانه فروختین، یک بار دیگه آمده مثلا 4 دانه فروختین، مجموعاً شد چند دانه؟ 12 دانه. اینال او رو میره براتون یک کارتن حساب میکنه. یعنی به این معنا که کویک بوکس خیلی پیشرفته و خوبتر است. اما در اخیر یک چیز برای شما میخوایم که یادآوری کنم که زبان کویک بوکس ما شما چی هست؟ انگلیسی و فارسی را پشتیبانی اصلا نمیکنه. پس به این معنا کاربرای شما میتونه که توسط انگلیسی پیش برده شود. پس کویک بوکس بهترین انتخاب است و خیلی پروگرام جامع است. پس حالا بیاین که نصب برنامه را یاد بگیریم. ما فایل نصبی را در کانال تلگرام ماندم، لینکش هم در پایین همین دیسکریپشن است، میتونین اونجا برین و نظر به راهنمایی را نصب کنین.